بنابراین اگر شما به من فرمودی آقا این شیشه رو پر از آب نکن درش رو بندی توی یخچال بذاری، فردا که این شیشه شکسته است و من فردا رفتم دیدم شکسته است، نباید بگم به به شما مثلا پیغمبر بودی یا علم غیب می‌دونستی. شما اطلاع داشتی که آب وقتی که یخ میزنه حجمش زیاد میشه و چون حجمش زیاد میشه شیشه رو میشکنه. تمام شد. این مسئله ما بهش میگیم علوم پایه. یک سری علوم هست که کاربردی است، یعنی پس علوم پایه عبارت از کشف به اصطلاح قوانین حاکم بر طبیعت که اشوزرتشون اشا میگه و ما باور داریم اشا بر جهان حاکمه هستش. یک علوم کاربردی است، یعنی روش استفاده از این قوانینی که ما فهمیدیم بهش میگن علوم کاربردی. حالا هر کسی که میخواد هر رشته‌ای بخونه تو هر دانشگاهی اول علوم پایه‌شو میخونه تا دیپلم که همه علوم پایه میخونن. بعد از دیپلم تو هر رشته‌ای رفتن علوم پایه میخونن. بعد از یکی دو سال مثلا در پزشکی 3 سال آناتومی میخونه، فیزیک دیگه اینا تغییر نمیکنه. خب چشم اینجوریه، چشم اینجاست، گوش اونجاست، چشم اینجوریه، لایه‌اش اینجوریه، قرنیه اینه، عدسی اینه، دیگه اینا که عوض نمیشه. ولی علوم کاربردی یعنی چگونه ما مثلا فرض کنیم که دارو بدیم، چه دارویی بدیم، چی ندیم، چجوری جراحی کنیم، چجوری عمل کنیم، یا کسی که میخواد فرض کنه کامپیوتر بسازه خب دیگه ترانزیستور، مقاومت، اینها که همه دیگه ثابت دیگه اینا تغییر نمیکنه. وی مثلا آر زائد بر آی دیگه یه دفعه دیگه نمیشه مثلا 10 سال دیگه بشه آر مثلا بی زائد بر آی. همون اینا دیگه فرمولاش همه کش شده، اون علوم کاربردی فرمالیزه شده، کاملا هم هست، تغییر هم نمیکنه. در مورد زندگی هم همینطوره. اشوزرتشت تمام این فرمول‌ها رو پیدا کرده و به ما اعلام کرده. که می‌خوایم بحث کنیم خیلی جالبه که اشوزرتشت بسیاری از این علوم رو کشف کرده. منتها علوم که ما داریم علوم پایه که پس علومی است که کاملا قابل اعتماد شده، باید به دو دسته تقسیم کنیم. یکی علوم فیزیکی هست که باید و مجبور هست به همه چیز به صورت کاملا فیزیکی نگاه کنه، یعنی با عقل فقط نگاه کنه، با خرد نگاه کنه و به هیچ وجه اجازه دخالت احساس درش نده. شما وقتی میخوای رادیو بسازی، تلویزیون بسازی، وقتی من دارم چشم عمل میکنم دیگه نمیشه اینجا احساسات دخالت بدن. اینجا شما با یک چیزی طرفی که فیزیکه، قرنیه این خاصیت داره، قرنیه عدسی این خاصیت داره، دستگاهی خاصیت داره، با این انرژی، با این وضعیت، این عدسی به اصطلاح شکسته میشه. اگه اینقدر بیشتر شد چشم پاره میکنه، اگه اینقدر بیشتر شد فلان میشه. یه رادیو ساز با ترانزیستور اینقدر باشه، اینجوری باشه. برای همینم اینا رو لازم نیست که همش هم برای ساختن. میگن که امروزه تقریبا خیلی از کامپیوتر خود کامپیوتر میسازه. دقیقاً چون قوانین رو بهش یاد دادن، خودش هم میاد بدون اینکه هوش هم داشته باشه، خرد هم داشته باشه، میتونه اینا رو در حقیقت سازماندهی کنه. چرا؟ برای اینکه اینا ثابت. وقتی اینجور 4 تا ترانزیستور اینجوری شد اونجوری شد، حتما اونجوری خواهد شد. دیگه میلی نیست که بشود یا نشود. خب ولی یک بخش علوم دیگر است میشن علوم انسانی، علومی که روی انسان کار میکنه. این علوم که بخشش هم دینه، بخش بزرگش وجدانه، میشن وجدان. این بخش باید وجدان رو بیاری تو، یعنی دیگه باید احساس رو بیاری تو، عاطفه رو بیاری تو. دیگه این بخش نبایستی تنها محدودش کنی به عقل، تقدیمش کنی فقط به خرد، در دامنه خرد ما باید باز کنیم. اینجا بایستی احساس هم بیاد وارد کنیم، چون شما با یه موجودی طرفی به نام انسان که این موجود همان اندازه که عقل دارد احساس هم دارد، همونقدر که به اصطلاح عقل دارد دلم دارد، همونقدر که به اصطلاح دلش میخواد که به اصطلاح وضع مادیش خوب بشه گیتی دارد، مینوی هم دارد. همونقدر که ما اینو مجموعاً میگیم گیتی و مینو، یعنی دقیقاً انسان هم باید به گیتی خودش ارزش قائل میشود، هم برای مینوی خودش ارزش قائل میشود. که در انسان زرتشت کشف کرد که یک بخش ما گیتویست یعنی تنه، دو بخش ما مینویست خرد و وجدان. خرد رو بایستی به عنوان یک قابلیت مینوی بهش نگاه کن. دیگه نباید مثل یک دانشمند فیزیک که بر اساس ما بهش عقل و خرد کمی با هم فرق داره. سر همین عقل فقط و فقط فیزیکی فکر میکنه، نباید غیر از این بکنه. اگه بکنه فرمولش بر میخوره. اگر شما بخواید مثلا کشف بکنید که این آب مثلا چه خاصیتی داره، دیگه اینجا احساس نباید دخالت بدید، باید فقط در اساس تجربه بذارید تو یخچال ببینید چی میشه نمیشه، بفهمید آقا آب اینجوری شد، در این درجه بخار میشه، در این درجه
تو تهران مثلا 96 درجه جوش میاد نمیاد چجوری؟ اینو دیگه نمیشه احساس بهش دخالت بدیم. اگر هم بدید وقت فرمانتون به هم میخوره. پس باید حق بدیم به اون دانشمندان که در دامنه علوم فیزیک کار میکنن جز عقل چیز دیگر رو به کار نگیرن. چون اگه بخوام به کار بگیرن اون وقت اون مسئله‌ای که باید به وجود بیاد که میگیم علوم پایه از خصوصیاتش این است که در شرایط مساوی دقیقاً به نتیجه مساوی میرسه. یعنی شما هر وقتی شرایط مساوی فراهم کنی نتیجه حتما همون خواهد بود که در حقیقت قبلا پیش بینی شده و گفته شده. درسته؟ ولی در وقتی با یک انسان طرفی اینجور نیست. انسان یک باید پیرامون نگر نگاه کنه. انسان یک موجود بسیار پیچیده مینویس. واقعا هم همینطوره. یعنی 2/3 مینویس، 1/3 ایتالیست. و تمام این دست و چشم و گوش و مغز و جای فیزیک در اختیار قرار گرفته در انسان که بخش مینویش رو به تعالی برسونه. اگر نه که فرقی نداره با یک موجود برای نسبت یک حیوان. چه فرق داره؟ فرق انسان به این دوتا چیزشه، خردشه و وجدانش. اندیشه میتونه اندیشه کنه، نقطه بی رو که میدونه نقطه سی رو پیدا کنه، ابداع بکنه، اختراع بکنه، ابتکار ایجاد کنه. غیر از این بهش میگیم، اینا هم به مجموعش میگیم خرد. و وجدانش رو به کار بندازه برای تعالی بخشی خودش کار کنه، برای اینکه پیشرفت مینوی خودش کار کنه، بخواد در جستجوی نام باشه، از خودش یک انسان پارسا بسازه. اینا همه میشه میدن. این هست که ما وقتی میگیم علم باید اول بگوییم علم یعنی چه، تعریف کنیم. بر اساس این تعریفی که بنده تا خلاصه خدمتتون عرض کردم فکر میکنم دیگه کافی باشه. بنابراین ما وقتی میگیم دین ما علمی است، چرا میگیم علمی است؟ برای که هم به بخش گیتوی ما توجه دارد، هم به بخش مینوی ما توجه دارد. هم خردمندانه است، هم وجدان سازه، انسان سازه، اخلاق سازه. میگه که اشوزارتوش رو تقریبا همه اوستاشناسان و دانشمندان جهان به عنوان نخستین بنیانگذار اخلاق انسانی میدونن. میدونید که ما یک فرمولی داریم، همه ما بر اساس 2 برنامه در جهان زندگی میکنیم. یک برنامه درونی است، یک برنامه برونی است. برنامه درونی ما از باورهای ما سرچشمه میگیره، از اعتقادات و باورهای ما قرار. مسلما کسی که باور داره زن و مرد با هم برابرند، با کسی که باور ندارد زن و مرد با هم برابرند، هر دو آدم خوبی هم هستن ولی مثل هم زندگی نمیکنن. اون چون باور داره با هم برابرند، هر چی به خود میپسنده به زنش هم میپسنده. اون چون باور داره برابر نیستن و میگه نه اون پستر یا اون کمتر خدا نکرده، اون دیگه اون روش رو نمیتونه برای خودش اجرا کنه. پس باور اخلاق میسازه. اخلاق، مجموعه اخلاق به انسان خلق و خوب داره. اخلاق حتما خوب بدن انسان. اخلاق یعنی خلق و خوب. یه فرض کنید شیر اخلاق شیری داره، ببر هم اخلاق ببری داره. نیش اغلب نه از یکی است. اقتضای طبیعتش اینه. یه چیز طبیعی است که داره خلق و خوب برای ما میسازه. اون باوره. یه بخش از این باور ارثیه، یه بخشش اکتسابیه، اون بحث دیگه است. حالا مجموعه اخلاق‌ها برای انسان یک فرهنگ میسازن. فرهنگ فردی، فرهنگ جمعی، فرهنگ اجتماعی و فرهنگ ملی و فرهنگ جهانی میسازن. دیدگاه جهانبینی به انسان میدهد این باورها. یک برنامه دیگه ای که بس این به طور اتوماتیک زندگی ما رو تنظیم میکنه، اندیشه و گفتار و کردار ما رو تنظیم میکنه. یک بخش دیگری مدنیت ما بهش میگیم. یعنی از بیرون به ما میگوین آقا کارمند منی، باید این ساعت بیای سر کار، باید این کارو بکنی، نباید این کارو بکنی، باید نباید رو از بیرون برام خرید کنی. میریم خیابون باید روی این خط قرمز رد نشی، چراغ قرمزه، اینجا زرده، اینجا سبزه، اینجا عبور پیاده است، اینجا یه طرفه است، اینجا دو طرفه است و بنابراین بهش میگیم مدنیت. حالا جامعه های پیشرفت میکنن، خیلی مهمه برای زرتشتی ها که خوب درک بکنن، همه ما درک بکنیم که چقدر مهمه که اگر فرهنگ ما و مدنیت ما با هم خون، مدنیت ما از فرهنگ ما برخاست، فرهنگ و مدنیت با هم مشکل ندارن، جامعه مرتب پیش میره. جامعه های پیش میرن تو دنیا که فرهنگ و مدنیتشون با هم میخونن. مهم نیست که
چه دین و مذهبی داشته باشن، کل فرهنگشون با کل مدنیتشون با هم هماهنگ هست. ولی اگر فرهنگ متضاد بود با مدنیت، با هم مقابله میکنن. حالا یه مسئله ساده میزنم. البته شما نوعی مظلمه، یک نفر اعتقادش این است که از چراغ قرمز نباید رد بشه، یعنی باورش این است، فرهنگش این است که از چراغ قرمز نباید رد بشه. یک نفر دیگه اعتقادش این است که نه، باورش نیست که اینه، میگه چرا نباید رد بشه، میشه رد شد. خب اونی که فرهنگش این است که نباید رد بشه، وقتی میره سر چهارراه نصف شب هم باشه رد نمیشه، پلیس هم باشه نباشه رد نمیشه، چون احساس میکنه توهین به خودش میکنه. به این باور رسیده که من که یک شهروند هستم بایستی به قوانین اجتماعی احترام بگذارم و هم چیزی که برای خودم نمیخوام برای دیگری هم نخوام. بنابراین نصف شب من نباید رد بشه، پلیس هم نبود رد نمیشه. اونی که فرهنگش نبود، یعنی در باورش نبود، مدنیت بهش میگه نباید رد بشه، رد بشی 15,000 تومان جریمه میشه. بنابراین فقط نگاه میکنه که پلیس نباشه رد میشه، شب باشه رد میشه، نصف شب رد میشه. در مورد همه زندگی همینطور. دین ما دین فرهنگ ساز است، به ما یاد میدهد که انسانی فکر کنیم، ملی کار کنیم، فرقه‌ای زندگی کنیم و منافع فرقمون رو، منافع زرتشتی رو به منافع ایران و منافع مسائل ایران رو به منافع جهانی ترجیح ندیم. و همه دین ها هم که اسم دین دارن و میخوان دین رو آموزش بدن، جز این نمیتونن آموزش بدن. حتی دین هم نه، حتی هر ایدئولوژی که میخواد بگه من ایدئولوژی هم دارم که در حقیقت پویا و داناست و روی دانش به ما درس میده، همین رو باید بگیم. برای همین هم در فرهنگ ما میگیم ما در حقیقت میستاییم دین مزدیسته که دور نهاننده، جنگ افزار و اشکی دهنده است. برای همین هم اشوزرتشت میگوید زره پوشی بسه، ما یک صدره نازک میپوشیم و جنگ ما دیگه جنگ اندیش است، نبرد ما نبرد اندیش است و جز در دفاع به هیچ وجه چاقو و ابزار و اسلحه به کار نمیبریم. برای همین هم ما دفاع رو مقدس میدانیم، جنگ رو مقدس نمیدانیم. دفاع رو مقدس و حق خودمون